اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین و خاتم النبیین ابی القاسم محمد وعلى أهله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. قل هذه سبیلی ادعو الی الله علی بصیرة صدق الله العلی العظیم. پروردگار عالم را باز یک مرتبه دیگر شکرگزار هستم. و شما عزیزان من، برادران من، خداوند متعال را شکر کنین هزار بار لاک بار که توفیق داد باید در سفره امام حسین علیه السلام سفره عزایشی شریک شونیم، حضرت زهرا سلام علیها را فرصه بدیم و تعزیت پیش کنیم و خصوصا امام زمان علیه السلام را تعزیت پیش کنیم، تسلیت پیش کنیم و دعاگو هستم که او معرفی بلندی که در این روزه ها از مختلف خطبه ها، از خطبه و منبرها برای شما عزیزان بیان میشه و شما در مجالی شرکت مونین، بهره کافی را ببرین و ببرین خود را به طرف کمال الهی، به طرف خدا و تقرب پروردگار عالم. موضوعی از مو دیروز که ما شروع کردم در خدمت مؤمنین و مؤمنات استرالیا ادلاید، بسیار یک موضوع پرمغز و موضوع اهم است که شما باید طرفی از این موضوع توجه کنیم و بفهمیم که پیام اصلی عاشورا چیه. پیام اصلی که امسال ما انتخاب کردم، پیام اصلی عاشورا در تقریبا روزی 6 مجلس که ما دارم، در این 6 مجلس در مختلف اندازها و مختلف طریقه ها و مختلف الفاظها و جملات ما نکته مرکزیت ما است درباره از اینکه پیام عاشورا یک پیام ولایت است، پیام امامت شناسی است و مختلف پهلوهای عاشورا را ما بیان کردم که در جای جای عاشورا، در نهضت از عاشورا ما متوجه میشیم که امام وقت خورا ما و شما باید بشناسیم، امام زمان علیه السلام. و عزیزان، این مجالس بسیار پر اهمیت. خودی مجالس ابا عبدالله علیه السلام ما و شما را برای زندگی فردی و اجتماعی از ما، خانگی از ما بسیار زیاد برکات میره. بسیاری از افرادها را من تاریخ انسان توق مونه دمزی زمان چی در زمانهای گذشته از عزای حسینی، از خانه هایی که عزاداری برگزار مشده بوده، بسیار زیاد استفاده ها کده، برکات چی را حاصل کردن اینها. دمزی رابطه میخواهیم یک داستان در خدمت شما بگم. داستان در تهران واقع شده. یکی از بزرگان نقل میکرد که یک جوان بود، لاوبالی بود جوان و گناهکار بود، از عاشورا، از عزاداری، از اینا هیچی هم دغمش نبود. ماه محرم که میشد در شرابخوری خو مبتلا بود، در گناههای خو مبتلا بود. البته از اون طرف یک درایور بود، درایور راننده بود، مسافر کشی هم میکرد. شب عاشور مشنا ایکو بابیش مورن برای مجلس عزای حسینی که در مجلس عزای حسینی شریک شونن. در امی لحظه پسر خورمگامی، بچه خورمگا که بابا سالها سال شراب خوردی، سالها سال گناه مونی درو، بیا به طرف مجلس امام حسین علیه السلام. مسخره مونه ای مادر پدر خور مسخره مونه که مجلس حسینی چی از مور اهمیت داره، ما چی کار دارم.
مامور کاری رانندگی خمونه مسافر کشی خمونه مرد حسین کاری نیست. ای کبابش ناامید میشن مورن طرف مجلس امام حسین علیه السلام شب عاشور هم هست. این مایا گاڑی خور میگره تاکسی خور میگره مسافر کشیر میخواد شروع کنه در ازارهای لب چکر میزنه یک جای ساده میشه معمولا هم تاکسی درایورا کیمونه. دمزی دوران یک جوان دختر مایا ایره شی مگه مرد فلان مجلس ابو عبدالله علیه السلام فلان مجلس ازا مربوبر این مگه بیش و بی دغمش نمیشه دیگه این مگه کی مجلس ازا دیگه ډرایور مسافر است که هر جای ما بردم ما ته کاری پیسې اخدرم نه د مجلس ازا گو ضرورت دارم. این مایره در وسط را چون شب بوده دیگه زنم یک دختری جوان تنها این نیت از امزی ډرایور امزی جوان که نامش رضا بوده بد میشه. مایره د کوچه تاریک مایره شیره یا د خانه مایره هر جای یک جای خلاصه ایر مایره و تقاضای بسیار خطرناک شیمونه تقاضای زیونه که مرا تو کزما زنا کنو. این دختر از قضای الهی مگه د خیال مکی سیدم بوده مگه تو را به مادر ما قسم حضرت زهرا قسم کی کار نکو ما رای مزا ازای حسینی رئیستم ما ازای ابو عبدالله علیه السلام رئیست تو را به حق فلان فعل فلان. این مگه نه که از ما کاری بد کتو آخری د نکته میرسه که د یک جای میرسه که دختر بسیار گریه مونه مگه تو را به حسین علیه السلام قسم میدم تو را به حسین قسم میدم مرا که از ما کار نکو. این جوان مگه که همین نام حسین علیه السلام را وقتی ما میشنوم تن مد لرزه مایا و این دختر ما خدا چی میشه ایله میدم شیر مگه بر دختر میرسندن در ازا خانه در یک ازای میرسندن خودشی عزیزانی من برادرانی من خانه مایا هزی پیشم در ازا خانه ها نرفته ازاداری نرفته در مجلس نرفته بوده. چیوی را داغ مونه که چی خبر است دمنی چیوی را داغ مونه تو مونه در هر چینل در هر شبکه یک ازا هست یک گریه هست یک ماتم است یک جلوس است گوش مونه که درو دمنی ازا درو یک خطیبی که درو مصیبت ابو عبدالله علیه السلام را میخانه چی موقع درو وقتی که زیاد گوش مونه منقلب میشه دلچی رقیق میشه دلچی غریب میشه گریه و زاری شروع مونه توبه مونه. ساعتی تقریبا یک شب لیتارم گل کده درو کده حسین علیه السلام کده امام علی مقام راز و نیاز مونه ای بنده خدا چقدر عزیزانی من خوب است که انسان در اخلاص راز و نیاز کنه کده ازی خاندان متوسل شونه به ازی خاندان. دمی لحظه ای کبابش یک بجه شو دو بجه شو هر چند بجه بوده در خانه ماین ای کشی که در خانه داخل میشه میگن یک عجیب بوی در منی خانه یا یک عجیب بوی در منی خانه یا مگه رضا بله مادر چی شده مگه ما در منی خانه یک بوی عجیب میشه در استشمام منم بوی حسین علیه السلام است. رضا توبه مونه وازی بعد ما یک از خانه ابو عبدالله علیه السلام شریک میشه کارهای عزاداری را انجام میده نوکری ابو عبدالله علیه السلام نوکری عزاداران ابو عبدالله علیه السلام میشه و مومین از بعد تمام کسی تعریف شی مونه رضا را تعریف شی مونه. خلاصه وقت تیر میشه چند سال تیر میشه ای کش رضا میگه که بچه مال تو خوب شده کاروبار تم کم خوب است بیا ما میخوایم که تو زن بری تو بکر رضا هم راضی میشه قدر احترام مادر خورمونه گپش گوش مونه باز مورد یک جای خواستگاری یک جای ایکش دختر پیدا مونه. ایرانیا معمول است که وقتی خواستگاری مورد دختر سینی چای پتنوس چای میگره برای با داماد میره برای کی داماد بابی داماد دیگه تمام مادر پدر خود چای پیش مونه چای پیش مونه برای زوزو پیش نسری دختر تای امی که در نوبت به ازی بچه رضا میرسه که چای بی در طرفی بچه توغ مونه یک بار جیغ میزنه و پتنوس از دست چی موپره امی که از دست چی پرید باز بیهوش میشه غش مونه بعد از غشی که است تمام پریشان و چی شد مگه والله دیشب حضرت زهرا را خواه دیدم عینی همی جوان را صورت چیه آورد بیگیری از ما گفت که فردا عزادار حسین ما عزادار نوکری ابو عبدالله ما برای خواستگاری است تو نا نگیشی را شما تو کن رضا
از مجلس حسین علیه السلام صحیح ما استفاده کرد که حضرت زهرا یک نظری خاص به طرف ازی بزرگوار و ازی جوان کسته کرد. حضرت زهرا شما خو همیشه در مجالس شرکت منیم، در خانه های خو مجلس برگزار منیم، شما عزیزان ایرلیت والا در مختلف خانه های خو برگزار منین، زیارت عاشورا میخرین. خدا شاهده یعنی برگزار کدوی مجالس و دعای زیارت عاشورا در خانه خواند به خدا بسیار برکات داره. اینها را جاری و ساری بیلین که در او دنیا ما بیشتر نیاز داریم از این دنیا کده دبری ازی عزاداری. بسیار از افرادها ممکنه خنده کنه، بسیار از افرادها ممکنه مذاق راو کنه، تمسخر کنه، نزدانی من دیگه مو این داستان از این خاطر گفتم که مو شما توجه کنین. انشالله هر شب قبل از موضوعی که مو شروع کنیم یک داستانی که بگم تا دلهای مو میده شونه، دلهای مو شکسته شونه و طرف ابو عبدالله علیه السلام بایم و دریای از معرفت را مو شما بفهمیم. از من موضوع بحث از مو بسیار بحثی مهم بود که حادثه عاشورا چرا رونما شد، چرا بعد از 50 سال رحلت رسول گرامی اسلام امت رسول خدا نواسه رسول را در فجیع‌ترین حالت، در وحشتناکترین حالت، در دردناکترین حالت به شهادت رسند. چی شد بر سر امت اسلامی و جامعه اسلامی که یزید ولی پلید فرد اماد حاکم اسلامی که است جور شونه و حکومت اسلامی را دست بگیره و خلیفت المسلمین شونه؟ چی شد؟ آیا خدای نخواسته امام زمان علیه السلام باید میتونه که میتونه حادثه رونما شونه، حادثه عاشورا ولی رونما شونه؟ چی شد امام حسین علیه السلام بجز فداکاری، بجز از این که راه دیگه نیست که ما باید جان قربان کنم، اهل و علیه قربان کنم، علی اصغر را قربان کنم، علی اکبر را قربان کنم، دیگر راه گیری امام حسین نمانده بود که این راه را انتخاب کرد و تا او فضایی که در جامعه اسلامی و زمان حاکم بود او از بین بره. مو رسیدیم از من در از این که 5 عوامل و 5 فکتر بسیار ضروری به نظر ما و علما که اینا را زحمت کشیدن و ایرا رفته از کلام مقام معظم رهبری حضرت آیت الله العظمی امام خامنه‌ای الهام گرفتن و کتاب ها نوشتن و در نظر از من مثال بسیار ضروری بود که ما بیان کنم تا ما شما دوچاری از این مسائل نشونیم که عاشورا ها تکرار شونه، نفس زکیه ها شهید شونه و ما شما تس مست نشنیم، ما شما تماشایی جور نشنیم، نه فقط تماشایی بلکه خدای نخواسته در مقابل امام خود، در مقابل مرجع خود، در مقابل رهبر خود استاده نشنیم. 5 عوامل را ما در خدمت عزیزان دیروز بیان کردیم. 1 وصایای رسول گرامی اسلام را، وصیت هایش را، سفارش را نسبت به اهل بیت علیهم السلام مردم فراموش کردن، پشت سر گذاشتن و طرفش توجه نکرد. 1 وصایای رسول خدا را فراموش کردن. 2 که بسیار به نظر از ما ضروری ما غیرت دینی در او زمان از بین رفت و غیرت نبود. از من برادران من در یک سوسایتی که غیرت از بین بره اونجا یاد چیم باشه که حادثه عاشورا رونما میشه و یک نفس زکیه کشته میشه و باید یک کسی باشه که برای از اینکه غیرت دینی را دوباره در من جامعه من اجتماع بیره اونجا یک نفر باید مانند امام حسین علی قربانی بیده، اهل و عیال خود قربان کنه. 2 3 که در نظر از ما که و علما میر بیان کرده در او زمان کم ترتیب شاید اثر مختلف باشه، در او زمان نفاق درونی بسیار زیاد شده بود، منافق ها جای کرده بود در دستگاه های حکومت و در سربراهان حکومت، اینا رسوخ کرده بود و بسیاری از افراد جامعه را و اجتماع را در او زمان از زن من به گمراه کشیدن و گمراه کردن و خلاف امام آورد. باز یک عامل که بسیار ضروریه اویه که خواص و او افرادی که میدانستن، خواص یعنی معنیش که توضیح میدم در دیگه شبها، که قابلیت و صلاحیت تحلیل را داشتن، تزیه را داشتن، انالایز میتونستن مسائل را و مشکلات را و میدانستن که آینده چی کار میشه و امام حسین
این قیام کی که اهدافی از این قیام چیه متوجه بودن و خبر بودن که این نواسه رسول خداست و این ده حق است، این ده حق است. با وجود از این امام علی مقام را ایله دادن. عزیزان من، برادران من، این 4-5 چیزی که در خدمت شما مرحله وال بیان منم امروز که بسیار زیاد ضروریه. اول نه چیزی که میخواهیم در خدمت شما بیان کنم اویه که وصایای رسول خدا را نسبت به اهل بیت علیهم السلام مردم فراموش کردن و از یاد خبردن، از یاد خبرد. انگار نه انگار که اهل بیت فضیلت داره، انگار نه انگار که در حضرت زهرا و دری است و دروازه است که حضرت جبرائیل علیه السلام سلام منه و اجازت میخواهد تا از این خانه وارد شونه. خود رسول خدا اجازت میخواهد تا از این دروازه وارد شونه. خود رسول خدا در چندین بار احادیث بیان منه برای فضیلت از این خاندان، فضیلت اهل بیت خو. و رسول خدا تیزبین رهبر بوده، هوشیار رهبر بوده که در جای جایشی متوجه بوده که آینده امت مسلمین بسیار خطرناک است. آینده مسلمین بسیار خطرناک. پیشبینیای حضرت رسول گرامی اسلام که انسان توق مونه متوجه میشه که رسول گرامی اسلام خبر بود که آینده چی مشکلات پیش میاد. امزو خاطر در جای جای فضیلت علی علیه السلام را، فضیلت اهل بیت را، حسین منی و انا من الحسین ان الحسین مصباح الهدى و سفینه النجات، و از حضرت امام حسین که برای پشت امام حضرت رسول خدا در سجده مرد، سجده را طولانی میداد. این مردم را نشان میداد که این نه هست راه نجات و او حدیث گوهربار را برای امت اسلامی، برای انسان ها، برای مسلمان ها او را بیان مونه که انی تارکم فیکم الثقلین کتاب الله و عترتی. ما در بین شما کتاب و عترت خو کسته میلم که اگر شما ما این تمسکتم بهما لن تزلوا بهما، لن تزلوا ابدا. اگر شما متمسک شدین به از دو چیز قرآن و عترت ما، شما لن تزلوا ابدا حتی یرد علی الحوض، تا دو چیز من حوض کوثر یک جای شونه و یک دیگه خوره ملاقات کنه. در جای جایشی رسول گرامی اسلام خب غدیر ایدی غدیر خم رو مینگرنید، حدیث منزلت رو مینگرنیم. خب اینها امو پیشنگویا و تیزبینی فکر و بینیش رسول خدا را نشان میداد که آینده را در او پیشگویی مکد، پیشبینی مکد که آینده چی صورت حال برای اهل بیت علیهم السلام باید. از فتنه ها امت خود را گوشزد کرد که اگر از فتنه ها میخوای خود بچاو کنین، اگر از فتنه های آخر زمان میخوای بچاو کنین، از فتنه های حکومت های جور میخوای خود بچاو کنین، حفظ کنین، اگر از نفاق ها، از منافق ها خود میخواین بچاو کنین، چاره به جز اینیه که شما کد اهل بیت علیهم السلام یزمه، شما کد قرآن یزمه باید یک جا باشین، متمسک شونین و ای اردو را ایله ندین، ای اردو را ایله ندین. حتی ای را گفت عزیزان من که یک شی هم کافی نیه. یعنی اگر کس قرآن را بگره کافی نیه، اگر کس اهل بیت را تنها بگره کافی نیه، بلکه هر دوی شیر باید بگره و ای هر دو راه نجات بشریت است، راه نجات امت اسلامی است. قرآن را به عنوان یک آیین جامع، یک آیینی که قوانین خداوند متعال را در تمام ابعاد زندگی انسان، سیاست، اقتصاد، اجتماع، فرد، خانواده بیان مونه، قرآن را معرفی کرد رسول گرامی اسلام. ان هذا القرآن یهدی للتی اقوم. این قرآن مردم را به آیینی که مستقیم ترین و پابرجا ترین آیین است میرسندنه. باید شما متمسک کنین به قرآن و دستورات قرآن و قوانین قرآن و احکامات قرآن. باید شما توجه کنین که منیزی گفتم اعتقادات هم است، اخلاق هم است، سیاست هم است، اقتصاد هم است و برای تمام ازنا یک احکام داره و یک از خود خو پروگرام کسته داره. البته هدایت قرآن
آیین همیشگی پروردگار عالم از طریق قرآن ای اوتم پابرجام و برای همیشه هسته که کنار ازی که اطرت باشه، کنار ازی اهل بیت باشه، کنار ازی معصومین علیهم السلام باشه. اگر کنارشی اطرت نبود مومن گرنی که بعضی آمادن گفتن حسبنا الله کتاب الله، کتاب فقط کافی است. مشکلات را برای امت اسلامی ایجاد کرد، قیاس ها شد، تفسیر بیرایی ها شد از قرآن کریم و بسیاری از آیات را تحریف کردن و برای امت اسلامی کی نفاق بینش پیدا شد، متفرقه بینش پیدا شد. امزی قرآن هم اینا غلط استفاده کردن. چرا تطهیر را، مفسر واقعی قرآن را، قرآن ناطق را از قرآن صامت قرآن اینها جدا کردن. اگر شما توجه کنید یک نکته ظریف را، یک نکته بسیار باریک را که بسیاری از افراد کم توجه مونه، مگه قرآن محجور است. رسول گرامی اسلام در روز قیامت مگه قرآن محجور است و روایت هم است که یا ربی ان قومی اتخذوا هذا القرآن محجورا. قرآن را محجور و تنهایشت ای قوم و ای امت. خدایا چطور امت قرآن را محجورشت، غریبشت، تنهایشت؟ مفسرین و علمایی که دقیق است چقدر باریک نکته مگه بخاطر از قرآن محجور است، قرآن ناطق است که قرآن را از اطرت جدا کردن، قرآن از اهل بیت جدا کردن، قرآن را از مفسران واقعی جدا کردن، قرآن را از علی جدا کردن. این قرآن محجور شد. امیده که قرآن محجور شد و گفتن حسبنا الله کتاب الله، کتاب بر از ما کافی است، اهل بیت محجور شد. به نظر از ما این حدیث که ان یا رب ان قومی اتخذوا هذا القرآن محجورا معلوم میشه که احتمال بسیار قوی است که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم روز قیامت ایم شکایت کنه که این قوم اطرتی از مرا هم محجور اشتن، اطرتی از مرا هم تنها اشتن، قرآن را از نگرفتک، رفتن دنبال مفسرینی که قد هوا و هوس خود و زیر اثرات قبیله‌ای و پیسه و حکومت های فسق و فجور اینها آمدن قرآن را تفسیر کردن و قرآن را بر علیه عدالت اجتماعی علی علیه السلام اینا استفاده کردن. الله اکبر، چقدر خطرناک است. سیر تاریخی بعد از امو رحلت رسول خدا را که امام علی علیه السلام که درو دفن من رسول گرامی اسلام را، اونجا ازانی من برادرانی من مصیبت و مشکلات برای امام علی و اهل بیت علیهم السلام شروع شد. مظلومیت علی علیه السلام بعد از رحلت رسول خدا شروع شد و امام علی علیه السلام عجیب جمله مگه خود اقرار مونه و مو شما متوجه شدیم به از این نکته که آیا خدای نخواسته امام زمان علیه السلام این نکته را خونه مونگه. امام چی میگه؟ ما زلت منذ قبض رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم مظلومه. خود امام علی علیه السلام میگه که بعد از رحلت رسول خدا دائما ما زلت یعنی همیشه، منذ قبض رسول الله، بعد از رحلت رسول خدا که قبض روح شد، مظلومه، ما همیشه مظلوم بودم. و مظلومیت امام علی علیه السلام فقط این نبوده که مردم سلام نموکده شیره یا علی سلام مکده جواب علی را نمیدادن. او علم گوهرباری که از طریق خدا به رسول خدا رسیده بود و او علم از این بعد به علی رسیده بود، مردم از او استفاده نموکد. این کلانترین ظلمی که بر اهل بیت علیهم السلام شد این می بود از زن من. در سرزمین کربلا هم میتر اگر کلانترین ظلم گریه مونی برای مصیبت ابا عبدالله علیه السلام که بسیار ظلمی عظیم است، از این قدر کلانترین ظلم ای است که روی بریشی خزانه از علم، معدن الرسول، یعنی معدن استن اینها، معدن علم است، از اون معدن علم در استفاده نمونه. مانند انسان که در من یک دو دره گرفتار شونه و بوره و پر از طلا و جواهرات باشه، لیکن گرش یگو وسایل نباشه که او طلا و جواهرات رو ببره طرف تا خانه خو برسند. امونج منده که چطور ما وسایل طلا رو ببرم؟ انسان اوچه محجور میشه،
انسان اوچم مظلوم واقع میشه. ما زلتو، ما دائما یعنی always همیشه ما مظلوم بودم بعد از رحلت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم. خدا رسول خدا گفت شما اردوشی باید انتخاب کنین. همون قرآن دائمی است، در یک زمان بر یک زمان دیگه نیست. در هر زمان قرآن معجزه خو نشون میده، مطالب نو، مطالب مطابق زمان و مقتضیات زمان قرآن نشون میده. عینه امام علی مقام احادیث شی، نورانی کلام شی، سیره شی، اینها مطابق زمان و مکانی معجزات خو نشون میده. امزو خاطر امام محمد باقر علیه السلام میگه که کلام از مور صحیح معنی اگر شما برای کفارم حتی برسندنین اونا مجذوب میشن، اونا مفهمن، چون مطابق فطرت انسان ها مو گپ میزنی، مطابق وجدان انسان ها، وجدان پاک انسان ها مو گپ میزنیم. برای هر زمان است قرآن، برای همین زمان هم هست. همینجی میخوایم ما یک سوال یزانی جوابی در خدمت شما بدم. قرآن برای هر زمان است و قرآن هدایت خوره. هر کس که از قرآن هدایت گرفت اونجی قرآن هدایت خو نشون میده. امام علی علیه السلام که اطرت بود، از مستاق اتم اطرت بود. عزیزانی من، برادرانی من، زوریا سوال نکه امام علی در شب 19 خبر بود صبح 19 چرا رفت در مسجد و خود خورا زیر ازو ملعون قرار داد تا او را امام به شهادت برسندنه. و چرا امام حسین علیه السلام خبر بود در سرزمین کربلا در دردناکترین حالت، فجیعترین حالت به شهادت میرسه و خبر بود که تقریبا 200 نفر یا 150 نفر در مقابل 30,000 نفر هیچی است. چرا سر تسلیم خم نکد؟ چرا رفت؟ بزرگای میگه که اگر امام علی علیه السلام هیچ توجه میخوایم، اگر امام علی علیه السلام به طرف مسجد نمورفت تکلیف خور انجام نداده بود. همی که طرف مسجد رفت باید به محراب شهید میشد، یعنی عین تکلیف بود. علاوه بر از اینکه ما یک جوابهای کلامی باید بدی، جوابهای اعتقادی باید بدی، اونا رو کنار شی، لیکن به عنوان تکلیف اطرت باید امام حسین علیه السلام در سرزمین کربلا حاضر میشد. این تکلیف بود، تکلیف الهی رو باید انجام میداد. اگر در سرزمین کربلا حاضر نمیشد، به شهادت نمیرسید، معنیش این بود که امام حسین تکلیف خود انجام نداده. بیمانه به ازی که چر امام حسین خود خراف به کتپای خود طرف شهادت، به طرف بعضی هم نعوذ بالله خودکشی. نه زنی من، بعض جایا مو شما تکلیف داریم که اونجا مو باید حاضر شونیم، بعض جایا مو شما تکلیف داریم که اونجا آواز خوب بلند کنیم، بعض جایا مو تکلیف داریم که اونجا حرکت کنیم. اگر نرفتیم اونجا مو تکلیف انجام ندادیم. امام خمینی رحمت الله علیه بسیار یک جانانه جمله مگه سربراهان قوم، لیدران قوم، اگر شما نسبت به معاشره خو که شما مسئول هستین، اگر منه شما صلاحیت رهبری موجود است، صلاحیت ازی که مردم را اندل کنین، مردم را گایید کنین، مردم را ببرین به عدالت، مردم را ببرین به عدل الهی، مردم را ببرین به طرف کمال، اگر شما نرفتین، شما که امام حسین علیه السلام در حالت جنگ هستین، یعنی شما در فوج اشقیاء ساده هستین، در فوج عمر ساده هستین. اگر شما صلاحیت چی ندارین، لیدر افراد اونهایی هستند که صلاحیت لیدری رو باید داشته باشه. اگر صلاحیت لیدری رو شما ندارین، شما در مقابل امام وقت خو ایستاده میشین. از دیگه طرف شما صلاحیت دارین، قابلیت دارین، لید میتونین مردم را، گاید میتونین مردم را، بازم اگر شما نرفتین و وظیفه خود انجام ندادین، معنیش است که باز شما در مقابل امام در فوج اشقیا، در کنار عمر سعد و شمر ساده هستین، در مقابل امام خو و در مقابل امام زمان علیه السلام خو. این چیز شما امروز اگر مفهمیدیم، لیدرها اگر مفهمید که واقعا ما اهل ازی نیستم که برای ازی منبر بشنم، واقعا ما اهلیت ندارم که فلان آدم برم طرف کمال ببرم، در منه معاشره از ما میترسته. لیدرهای ناپاک، لیدرهای منافق، لیدرهایی که اصلا اهلیت چی ندارن، اونها ما لیدر قوم جور میشن. وقتی لیدر قوم جور شد، مردم را در کدام طرف مبره، طرف بربادی و طرف تباهی مبره. عزیزانی من، برادرانی من، شما باید این نکته را طرفش توجه کنیم. تکلیف بود
لذا این که رفت و شهادت را انتخاب کرد تکلیف بود. مردان آزاداندیش همیشه میترسته از آن من اونها تکلیف را مد نظر داره، تکلیف الهی را مد نظر داره و امام حسین علیه السلام این تکلیف را به طور احسن انجام دادک. مفسر واقعی قرآن علی بود، و علی علیه السلام میفرماید القرآن ظاهره انیق و باطنه عمیق. قرآن ظاهرشی خوبصورت است، باطنشی بسیار عمیق است. امام اهل بیت علیه السلام هم میترست که ظاهرشی انیق است، ظاهرشی خوبصورت است، باطنشی بسیار عمیقه. لذا از آن من شما معمولا طرف از این نکات معمولا توجه نمودیم که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم ای که اماد قرآن و اطرت را یک جای درمونه، راه نجات میده طرف از شما راه نجات نشون میده. مومن که در زمان خلیفه اول، در زمان خلیفه دوم، در زمان خلیفه سوم احادیث جل مشه تا زمان عمر ابن عبدالعزیز احادیث ها جل مشه در خلاف ازی خاندان جل مشه. او خصوصیات همه جانبه ای که قرآن داشتک، امو خصوصیات همه جانبه را حضرت زهرا سلام الله علیها داره. حضرت زهرا سلام الله علیها دربارهش واقعا علماء ایرمگه اگر واقعا حضرت زهرا مرد بود، نبی بود، تمام خصوصیات انبیاء علیهم السلام من وجود مبارک حضرت زهرا سلام الله علیها جمع شده و این خصوصیات را رسول گرامی اسلام در مختلف جاها بیان کردن از آن من بیان کرد. لیکن امت رسول خدا این خصوصیات را و فضیلت بزرگ حضرت زهرا سلام الله علیها را فراموش کردن. افسوس کی نیشتن انوار تابناک از این خاندان خود جلوگر کنه، در حال که رسول خدا گفت و ما ینطق عن الهوا ان هو الا وحی یوحى. هر کلام رسول خدا وحی بود، بغیر وحی گپ نمیزد. وقتی بغیر وحی گپ نمیزد عزیزان من برادران من، بس چی مایا امی امت رسول خدا مایا این الرجل لیهجر. آخر وقت میخوای کاغذ میخوای درو قلم میخوای مگه درو ای ازیان مگه نعوذ بالله چټیات درو مگه چټیات مگه. خب ایرو مو شما مینگرنی عزیزان من برادران من که او وصایای رسول خدا را امت رسول خدا فراموش کرد. درباره ازی که نباید امت رسول خدا نباید فراموش مکد وصایای رسول خدا را. قرآن چی میگه؟ و ما کان لمؤمن ولا مؤمنه اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيره من امرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبینا. سزاوار نیست برای مؤمن و مؤمنه او امری و حکم خداوند متعال را که او داده برشی، او یک امری خیری است برای انسان ها، برای امت رسول خدا. و کسی که خدا را معصیت کنه، کسی که خدا را نافرمانی کنه و رسول چی فقط ضل ضلالا مبینا. واقعا وصایای رسول خدا را، وعظ و وصیت رسول خدا را گوش نکردن و در گناه مبتلا شد. امت رسول خدا در گناه مبتلا شد. وصایا را که فراموش کردن، از ابتدا آمدن خانه شیره از خاطر خلافت و از خاطر جا و مقام و از خاطر بعض دیگه مسائل خانه رسول خدا را، دختر رسول خدا را آتش زدن و امی سبب شد استه او بزرگی امام حسین علیه السلام را فراموش کنه و کوفه که مرکز و مسند خلافت امام علی علیه السلام بود. دیروز گفتم آقازاده بود امام حسین و امام حسین علیه السلام. امزو کوفه مایا نه فقط تماشایی میشن، در کربلا شریک میشن. امروز جامعه اسلامی امت مسلمان ها باید در این امر توجه داشته باشه زانی من و مومین گنده من سوشیال میدیا بعض اوقات ایلا بولب
که مایا اهل بیت کم رنگ مونن، عاشورا را کم رنگ مونن، فضائل ابو عبدالله علیه السلام را کم رنگ مونن، کید مو شمور مایره در رضی الله تعالی عنه مو شمور مشغول مونن، کید علیه السلام مشغول مونن. مقام والای از خاندان دمی زمانم کوشش ندارو کم کنه. شما باید در از این چیز باید حساسیت میشو بیدیم ده که اهل بیت را در زندگی های خوب به طور لمس کنیم اینا را بیریم در زندگی خوب. در اون زمان اهل بیت را فراموش کردن، اهل بیت که فراموش کردن رسول گرامی گفت لن تزلوا ابدا، گمراه نموشین برای همیشه اگر هر دو ازنا را گرفتین. لیکن اینا یک شیر گرفتن، یک شیر هم صحیح نگرفتن، چون کنارشی مفسر واقعی نبود، مفسر واقعی نبود. کیها مند در مقابل چی؟ 72 تن مندک، 100 نفر 120 نفر مند در کنار امام حسین علیه السلام مانند حبیب ابن مظاهر ولی انسان ها. او مقام را که حبیب ابن مظاهر در درک مکد، او مقام را که مالک اشتر در درک مکد، او مقام را که مسلم ابن اوسجه در درک مکد، او را سلیمان ابن سرد خزائی درک نمونه که نامم رهی مره برای ابو عبدالله علیه السلام درک نکده کورا. برای از این حدیث غدیر خمره، حدیث لن تزلوا ابدا را ایره قبول نکد، حدیث ثقلین قبول نکد، دست دیل خو قبول نتنیست، عزم نتنیست که در موقع امتحان امام درو میخواه بیا طرف از ما درو نمایه. از زنی من برادرانی من، اینها اگر از اول از ابتدا اردو را ساد اگر میگرفتن نوبت به عاشورا نمیرسید، نوبت به ازی نمیرسید که یزید باید حاکم حکومت اسلامی شونه و مسلمان ها را تباه و برباد کنه. لیکن موضوع طرف میگنی 100 نفر 120 نفر در حادثه عاشورا که شریک بودن، اینها او حدیث ثقلین را، غدیر خم را، حدیث منزلت را، وصایای رسول خدا را فراموش نکردن که در شب عاشور حجت بریزنا تمام کردن، اتمام کردن که بر گفتن مو نموری 1000 مرتبه جان مو قربان چونه مو تو را یا ابو عبدالله علیه السلام تنها نمیلی. و اولین جمله‌ای که گفتیم شب هفتم ما برای مؤمنین شپیتن کم گفتم مصائب برای شما که باید مصیبت بالفضل عباس خوانده شد. اولین نفر گفت 1000 مرتبه 1000 مرتبه قربان جان ما برستو او قمر بنی هاشم بود. این بزرگوار اینقدر مطیع بود در روز عاشورا این که علم ساده کده بود چیره گفت تو شور نخرد جای خو، شور نخرد جای خو. میگنی که ابوالفضل عباس تا آخری لمحه بجز چند دفعه که آو رفت آورد غازی شد، آخرین مرتبه که میخواست طرفی آو بره تا همون لمحه مطیع امام خود استاده بود. ما اگر امام یری برادر خو برادری عزیز ما باید برم دیگه، ما خبر ندارم شما تو که دو بیرار کی ما بین خو چطور دیگه خوش داشته باشه. امام علی علیه السلام ابوالفضل عباس امام حسین دستایش میگیره برای دستای ابوالفضل عباس میله میگه تو مواظب فرزندم باش. علی و عباس رای طرف مقتل درو، رای طرف دریای فرات درو میخواه بوره. ما مصیبت را مومنی مقتل میخوانی بظلمان میخوانی، ما ایر شمور مگم درو وزدانی من که امی اردو بیرار درو گب کی میزنه تو طرفی ایر تصور کو طرف امام حسین توخ کو که امام حسین یک چی ناامیدی هم ده باشه که عباس ولی انسان درو رایه، یعنی بعد از عباس دیگه ما تنها ممنون. واقعا هم میتر شد، واقعا هم میتر شد. عباس را اجازت میده برو آو بیرو. دمنی مقتل لکایی نیه که فلان چطور خداحافظی کد فلان چطور خداحافظی کد. این ما شما تصور کنیم چون از صبح تا علی هر رافت نماد، علی اکبر رافت نماد، شهزاده قاسم رافت نماد، علی عباس علم دارم در امور او یقین دارن که مور نمایی چطور خداحافظی کده باشه. از تمام کده دردناکترین خداحافظی کدی بیا حضرت عباس طور خداحافظی کده باشه، کدی حضرت زینب، کده حضرت ام کلثوم سلام علیها،
و ما شما تصور کنیم که حضرت زینب چطور طرف قد و بالای امام توخ کده باشه، چطور توخ کده باشه. ای عباس تو هم در او رئیستی، تو هم مرد رو تنها میلی. گفتم وظیفه هست، باید تکلیف را عباس انجام بیده، باید در تاریخ باید ثبت شونه که بازوهاش باید قطع شونه، بازوهاش باید قطع شونه، خداحافظی مونه برای ذوالجناح میشنه. باز اینجا انسان تصور کرده که حضرت عباس برای ذوالجناح کشیشت، شاید امام حسین دنبال چی رفته باشه، قد و بالایش توخ کده باشه، امید چی در اموره. حضرت عباس علیه السلام وقتی که مور در کنار دریای فرات میرسه او پر مونه وفاداری زیر توخ او نمخر حضرت عباس علیه السلام از خاطر تشنای حسین علیه السلام. تمام اهل حرم درو عباس درو توخ من علم شیر توخ من یک علمی بسیار بزرگ گرفته بود، اینقدر علم را مضبوط گرفته بود تیرباران میشه عباسی علمدار. وقتی همیه علم در محل یزید میرسه گیر یزید که میره توخ من یک پرچم است، سوراخ است، جای تیر است، لیکن قبضه علم درو ثابت من در یزید نه علمونه، یزید گیریه مونه شعر میخوانه مگه این پرچم از کی بوده؟ مگه پرچم برار حسین علمداری حسین بوده. مگه شما توخ کن یزید باور مونه، یزید اقرار مونه، چقدر باوفا بوده، تمام جای ازی سوراخ است، لیکن قبضه پرچم یک جای سالم منده. نگاهمون درو عباس درو مایه امام حسین معمول که هر شهید که مورفت برای یک تیله میشیش، یک کوهی ریزه بود برای ازو میشیش توغ مکه جنگ شیره. عباس که مایه اون اسپس یک سنگ دستای عباس را قط مونه، دیگه دستای عباس قط موشه. عباس در روایات است بزرگامو غیر زنی من ای قدر ای با غیرت فرد بوده، ای با غیرت انسان بوده ای عباس علمدار. ای زری امو مشق ده دندان خو میگره و وقتی مشق ده دندان خو میگره و اون نفر که تیر میزده مشق میلگه دیگه امیدی عباس ختم میشه، چون عباس میخواست آوره ببره برای حسین. امام شی تشنه، رقیه تشنه، سکینه تشنه، آوره میخواه ببره به طرف خیام. آو که مورد زمین افته خبر است نزانی من چی کار میشه. امیدی عباس دیگه ختم میشه، امیدی عباس که دیگه ختم شد به طرف دشمن ها موره. باز در روایات است که یک نفر تیر میزه ده چشم مبارکی است عباس مخره، یک دیگه از چمشی دیگه تیر میزنه خون جاری میشه. یک آواز ما یا خا علیک منی السلام علیک یا ابا عبدالله، آخرین سلام من ای برادرم ابو حسین امام حسین. صدای حسین بلند میشه، الان انکسرت ظهری، کمر حسین الان شکست. علی اکبر از دنیا رفت، گفت بعد از تو ای علی اکبر در این دنیا خیری نیست. قاسم از دنیا رفت، گفت ای قاسم بر از من سخت است که تو فریاد میزنی، ما کمک تو نمیتونم. لیکن وقتی عباس رفت عزیزان دیگه یک ناامیدی بنه صورت ابا عبدالله آمد، گفت این الان انکسرت ظهری. شاید زینب کبرا از اینکه بیت عباس از ذوالجناح افتاد شاید غم عباس واقعا عظیم بوده باشه، لیکن از این قدر غم زیادتر از عزاداران ابو عبدالله به طرف ناامیدی برار خود کده باشه. حسینم تنها ماند، برادرم تنها ماند، آقا حسینم تنها ماند. و واقعا نمیده شد عصر عاشور وقتی امام حسین در مقتل قرار میگه، در وسط مقتل عزیزان طرف آسمان نگاه مونه، طرف دل راست نگاه مونه، طرف چپ نگاه مونه. شاید یاد چه ماده باشه یک وقتی عباس هم بود، لیکن عباس در کنار دریای فرات خوابیده. الا لعنت الله على القوم الظالمين سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. أما يجيب المضطر إذا دعاه يكشف السوء، أما يجيب المضطر إذا دعاه يكشف السوء، أما يجيب المضطر إذا دعاه يكشف السوء.
इंशाअल्लाह बरदरम गुजारिश में ज़ागाए खादिम की दुआ कन माम गुलन में बिखी बन शुदा व अमीन जी शुमोर बेखुदा मुतआल में सिफारम व दुआगो हस्तम के परवरदिगार हाजात शुमोर बरावर्द खैर कन मजलिस की दर खाना बरगुजार शुदा मुश्किलात ज़रा हल कन इंशाअल्लाह मोरज़ पेरवान वाकई इमाम ज़मान करार बिदे। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बराए शुहदा व अमितर गुज़श्तगान आगाए हसद व दिगर बरादरान आगाए ज़फ़र यक फ़ातिहा किस्ता बेखानी।